سلام به همگی، خوش اومدید به چنل من. اسم من بلورخ هست و میخوام تو این ویدیو راجع به یک سری اتفاقهای شخصی، نظرهای شخصی خودم، چیزهایی که دیدم، میدونم، تحقیقایی که خوندم و نکات مهمی که به نظرم میتونه خیلی به درد بخوره برای افرادی که گوش میتونن بدن و برای اونا هم یه مشکلی بوده که توی سالیان سال باهاش دست و پنجه نرم کردن یه جورایی به عنوان یک جنس مؤنث و کلا جنس مذکر هم میتونه یه مشکل براش پیش بیاد، ولی خب توی خانم ها و دخترهای جوان همیشه بیشتر بوده. توی یه چیزی هست به نام بادی ایمیج، یعنی اون تصویری که از بدنت داری و خیلی موقع ها خانم ها همیشه، خیلی موقع ها که نه، همیشه که نه، خیلی موقع ها کمتر افرادی هستن که با بدنشون چی میگن کاملا بتونن کنار بیان با چیزی که هستن، با استخون بندیشون، با اگه چربی بیشتری دارن، مایچه بیشتری دارند، یه سری مثلا چیزهای فیزیکی متفاوتی داشته باشن، یا اصلا کلن ما یه موضوعی هست که ما مخصوص توی ایران، کشورهای جهان سوم، هنوز با موضوع دیورسیتی و تنوع آشنا نشدیم. توی خیلی از چیزها همیشه باید یک موقعیت خاصی رو قبول کنیم، یک حالت قبول شده جامعه رو بگیم که فقط اینه، یا فقط یکم این ور اون ور از این حالت نورمال هست و قابل قبول هست و بقیه چه بیشتر پایین باشن از اون اسپکتروم و اون حد یا یکم بالاتر باشن دیگه کاملا غیر قابل قبوله و آن نورمال هست و کلا جامعه شروع میکنن به چی میگن نتیجه گیری های اشتباه، جاجمنت ها، یه سری توصیه های بی مورد و یه سری مثلا گوشزد های خانواده که نیازی اصلا نیست گفته بشه و این چیزها رو میگن. هی میشنوی از بچگی، هی فکر میکنی که وای من الان این مشکل دارم، اون مشکل دارم و و و و و این یه بحث خیلی بزرگی هست و مطمئنم توی روانشناسی هم حتما یک قسمت بزرگی از کارهایی هست که روش انجام میشه و یه جورایی با چیز جوری که فکر میکنی توی رفتارت هم اثر میکنه. خب ما میدونیم که بدنی که ما داریم، شکل ظاهری که داریم خیلی اثر میذاره روی اعتماد به نفسمون و خیلی فکرهای منفی ممکنه بیاد تو ذهنمون. سلف جاجمنت بهش میگن، یعنی این که خودم رو هی قضاوت کنم، هی قضاوت های درونی بکنم، هی فکر کنم که اصلا کلن همه وقتمون، همه انرژیمون رو میذاریم روی کارهایی که اصلا نباید این وقت رو بذاریم، این کار رو بذاریم و هی انجام میشه، هی با همون میمونه و یه جورایی نرمالمون میشه، در حالی که یه چیزیه که به نظر من از بچگی باید با خانواده ها به خصوص این رسیدگی ها بشه و به دخترها این اعتماد به نفس رو بدن که تو هر جوری تفاوت داری، هر چیز خاصی برای خودت داری، خوشگل هستی، زیبا هستی، نباید تغییر کنی، نباید یک سری کارها رو بکنی که مثلا قابل قبول جامعه بشه، مردم فکر کنن خوشگل هستی، جذبت بشن. اون بولی که توی مدرسه ها میشه، دانش آموزا و بچه ها همه مسخره ممکنه بکنن به خاطر یک سری تغییرات شکلی. یه سری مثلا تو سن بلوغ میرن خانم ها، یه سری انحناهای ممکنه پیدا کنن یه دفعه با سرعت زیاد، تغییرات فیزیکی ایجاد بشه و کلن این شوک ها، این تغییرها بدنتو قبول نکنی. به نظر من خیلی مهمه برای مادرها به خصوص که خود مادرها دوست داشته باشن بدنشون و این رو به بچه یاد بدن، که نشان بدن به هر حال اون مدل به عنوان جنس مؤنث برای دخترش یک رول مدل هست
و هر کاری که اون مادر میکنه، هر جوری فکر میکنه، هر جوری حرف میزنه، اون بچه خب یاد میگیره، فکر میکنه که خب این درسته، اینجوری باید انجام بدم، این کسی هست که همیشه باهاش اینتراکشن و رفت آمد دارم و ازش باید یاد بگیرم و غیر consciously، بدون فکر. خب این بچه هی بزرگ و بزرگتر میشه و همون رفتارها و حرفا و نظرهای مادر و پدر، به خصوص مادرش رو نگه میداره. برای همین به نظر من توی جامعه ما خیلی مهم مادرها اول از همه این تغییر، این revolution رو در خودشون داشته باشن و خودشون رو مادرها دوست داشته باشن، بدنشون رو هر جوری که هست دوست داشته باشن، تغییر خاصی نداده باشن به خاطر اینکه مثلا حالا شوهر براشون پیدا بشه، یا مثلا مگر اینکه واقعا مشکل فیزیکی داشته باشن که خیلی برای اون طرف مشکل ایجاد کرده باشه و اون مثلا نره مادری، ببخشین، تغییرات مثلا چی میگن، جراحی پلاستیک انجام بده فقط به خاطر چشم دیگران، به خاطر چشم جامعه، به خاطر پسندیده شدن و این را به بچه بالاخره ارائه بده. در نسل جدید ما خب خیلی مادرهایی هستن که الان آردی دیگه بچه جوان کوچیک دارن و خودشون هنوز 30-40 سال شاید داشته باشن و این به هر حال پلاستیک سرجری و جراحی پلاستیک، بوتاکس، چیزهای مختلف به هر حال انجام شده در بدنها و شکلهاشون. خب این چه نوع مسیجی به بچه و پیغام به بچه میده که نگاه کن، پس فردا تو هم بزرگ شدی باید این تغییرات رو ایجاد کنی، چون به هر حال ژنش رو شاید داشته باشی، مادرت مثلا بینی خوشگل نداشته، جذاب نبوده و اینکه به هر حال هی مادر رو میبینه با این شکل و فکر میکنه خب این یه چیز نرمالیه که وقتی بزرگ شد باید به هر حال انجام بده و اگه انجام نده مثلا چه میدونم تحقیر میشه، به قول عمومی کلمه امول استفاده میشه برای افرادی که یه سری کارهایی که جامعه مد شده و ترند شده رو انجام نمیدن. حالا از این بگذریم، شما اگه کلاً به صورت نگاه نکنید، به شکل نگاه نکنید، به اجزای بدن، خیلی دوباره این بادی ایمیج برمیگرده به که چه نوع انحناهایی داریم، چقدر مثلا شونه در چه حدی پهن، باریک، پایین، بالاه، نقطه یه بدن هی نگاه بهش داده میشه. دستت چه شکلیه، نمیدونم دور کمرت چه اندازه است، رونت چقدره، شکل ناخونت چه شکلیه، لبت نمیدونم چی جوریه و یعنی این بادی ایمیج به هر نقطه بدن میتونه ربط داشته باشه و شما ممکنه مثلا مادر یا پدر مثلا خودشون مثلا شونه‌هاشون رو دوست نداشته باشن و اینو هی القا بدن به بچه‌شون که آره مثلا شونه تو هم مثلا زشته، چه میدونم، یا چون من شونه‌مو دوست ندارم پس در نتیجه چیز خاصیه که هی باید بهش نگاه کنی و هی اذیت بشی با نگاه کردن به اون چیزی که فکر میکنی پس زشته. الان به هر حال هر کسی یک تیکه هایی توی بدنش داره که به اونا بیشتر اهمیت میده و هی فکر میکنه که مثلا این درست نیست، این زشته، این الان آن نرماله، من اینجا ما دوست دارم اونجا ما دوست ندارم، بادی پارتم اینه اونه و کل بدنت رو هی مجزا میکنی و اینجوری باعث میشه که کل بدنت رو، کلا خودت رو، این به هر حال این بدن خودت هست، این سلف لاو ایجاد نمیشه. سلف لاو چی هست؟ یعنی خودت رو عاشق خودت باشی، همین که خودت رو همون جوری که هستی قبول داشته باشی، هی نخوای با بقیه مقایسه کنی، هی نگی اون کاشکی شبیه اون بودم، کاشکی شبیه این بودم، از خودم بدم میاد، از اینجام بدم میاد، از اونجام بدم میاد، کاشکی مثلا مچم بزرگتر بود، کاشکی اینم اینجوری بود، کاشکی شبیه فلانی بودم و همه اینا رو که هی میگی، خب این عشق ایجاد نمیشه دیگه. چجوری عشق ایجاد میشه؟ وقتی زمان، خب یعنی من دارم میگم که کلن اصلا توی جامعه ما، کلن همه جامعه ها، این که خودت و بدنت و دوست عاشقش بشی اصلا این نیست.
باید یه چیزی که خودت رو خودت کار کنی. وقتی بزرگتر شدی 100% یه سری اجزای بدنمون هست که وقتی بزرگ میشیم دوست نداریم، هی بهش فکر میکنیم، همش داریم نگاش میکنیم، تو آینه توجهمون کاملا به اون نقاط میره. منم خودم خیلی روی این موضوع مشکلاتی داشتم، هنوزم دارم کار میکنم و کلا میگم که به نظر شخصی من وقتی بزرگتر شدیم به یه حد سنی رسیدیم که میتونیم نظرات خودمون رو داشته باشیم، اعتقادات خودمون رو داشته باشیم، باید شروع بکنیم به اون قبول کردن بادی و شکلی که هستیم و اون چیزهای منفی که جامعه پروپاگاندا بهش میگن برای تبلیغات توی تلویزیون، برای مگزین ها، برای فروش مثلا اون لباسشون، اون پروداکتشون، یه سری نرم های ساخته شده برای بیزنس که باید این شکلی باشین، اون شکلی باشین، نباشین. بعد یه سری باید ها و نباید ها بالاخره ایجاد شده که همه رو داره اذیت میکنه، چه بخوایم چه نخوایم و چه خانواده اصلیمون باشن این فکرها رو تو ذهنمون کردن، چه دوستا باشن، چه آشنایان باشن، چه جامعه باشه. به هر حال همه اینا، هر کسی به یک مدلی این را خواهد داشت در بزرگسالی، در نوجوانی و همیشه یه چیزیه که غیر مستقیم خودمونم نمیفهمیم، خیلی داره اذیت میکنه فکرمون را. و به نظر من هر وقت بزرگ شدیم یه چیزیه که باید همه به خصوص خانم ها رو خودشون کار کنن، یواش یواش این با خودشون کنار بیان، رفتارهای تراپی مختلف بهش میگن Cognitive Behavioral Therapy or CBT که یعنی اون چیزی که فکر میکنین رو توی بیهیویرتون بیارین یا برعکس اون بیهیویری که میکنین باعث ایجاد اون فکرتون میشه و شما باید ببینین که چه فکریه، چه چیزیه که شما رو باعث اون بیهیویر میشه، اون رفتاری میشه که مثلا از خودتون بدتون بیاد و باعث میشه که بنویسید، فکر بکنید، اون مشکلاتی که مثلا ایجاد شده رو بهش نگاه کنید و همه اینا کمک میکنه بالاخره که اون مشکل بهتر تو ذهنتون بیاد. میتونید روانشناس بگیرید باش حرف بزنید در این مورد، نمیتونید با دوستها، خودتون با خودتون مشکلی نیست و کلن به نظر من خیلی راه‌های مختلف برای ایجاد اون سلف لاو هست. اگه سلف لاو و دوست داشتن شخصی نباشه خیلی مشکلات دیگه میاد در کنارش. وقتی اعتماد به نفس نداری، وقتی همش داری سلف جاج میکنی، با خودت کلنجار میری تو مغزت، فیدبک ها و سلف تاک با خودت هی حرف میزنی، چیزهای منفی هی میاد، هی اینا همش سایکل دیگه و این چیزها هی خودتو از درون میخوری. این خورده شدن تا کی میخواد ادامه پیدا کنه دیگه؟ چقدر عمر داریم؟ هرچی بیشتر بزرگتر میشیم هم هی میخواد بدتر بشه و به این نتیجه کلا منم رسیدم که میخوام با اینو شما شیر کنم که یه چیزیه که کلا هممون داریم، در وجودمون هست، به خصوص تو جامعه ایران ما به خاطر پوشیده شدن خانم ها و اون مشکلات دیگه‌ای که هست برای به حال زیبایی که نشون میدی. برای هر جامعه یه سری اتفاقهایی توش میفته که اون تغییر دید میده برای زیبایی و پارامترها و موقعیت هایی که یک خانم را نرمال و جذاب نشون بده و کلا اون چیزا رو بفهمیم، با خودمون فکر کنیم، بفهمیم چرا ما اینجوری فکر میکنیم، چه چیزیه که اذیتمون میکنه و یواش یواش به طول زمان خودمون رو در آینه که میبینیم دوست داشته باشیم، به خودمون بخندیم، لبخند بزنیم، بگیم واو چقدر تو خوشگلی، چقدر تو زیبایی، چه از لحاظ بیرونی و فیزیکلی، چه از لحاظ درونی. و میدونم خیلی دارم حرف میزنم، یک موضوع خیلی بزرگیه که شاید حالا بیشترم به روش بپردازم توی ویدیوهای دیگه، راه حل‌های بهتر و گشایش بزرگتر راجع به این موضوع. حالا من نمیگم من مدرکی دارم، هیچی دارم ولی این چیزیه که من خودم از وقت اومدم آمریکا باش خیلی مشکل داشتم. از بچگی به هر حال من یک ورزشکار بودم، شناگر بودم و بهترین بدنها شاید تو اون زمان داشتم، ولی همیشه فکر میکردم که من یک آدم
بزرگتر از اون حدی که هستم به خاطر حرفایی که از پدر و مادر زده میشد که مثلا تو بزرگی، چاقی، قرار چاق بشی، اوکی الان خوب هستی ولی اگه بیشتر بخوری بزرگتر که شدی، به سن بلوغ که رسیدی قرار چاق بشی، پس از همین الان مراقبت کن، این باش اون باش، بخور نخور مواظب باش، اینو بخور اونو نخور، بیماری های مختلف قراره بگیری، پس از همین الان باید مواظب باشی، دارم کمکت میکنم که جلوگیری بشه. و این چیزا رو که همینجور هی راجب غذا میان به آدم میگن، راجب خوردن غذاها، کالری ها، هی از این اون میشنوی، رفتن توی دایت، مثلا دختر خالت هی میگن که او من الان روی دایت و روی فارسیش هم یادم رفت، دایت های مختلف هستم که مثلا رفتم پیش نوتریشنیست، یک غذاشناس، و به هم گفته این دایت بکن اون دایت بکن، هی دایت های مختلف آدم ها میکنن، هی خانوما رو از این و اون از بچگی میشنوی که هی مواظب وزنشونن، هی همش بحث وزن، شکل، نمیدونم پلاستیک، جراحی پلاستیک، این اون، واقعا اصلا پرشه تو جامعه نمیتونی استاپ کنی و کلن از بچگی میگم اینا رو هی میکنن توی مغزمون میخورونن و یه جوری مغزشویی میشه دیگه و واقعا سخته. من خودم تو آمریکا که اومدم، دیورسیتی هست، به هر حال بادی سایز های مختلف هست، قبول دارن، کسی رو زشت نگاه نمیکنه، تو چاق باشی، خیلی لاغر باشی، تو آدمی، تو انسانی، تو پسندیده هستی، کسی جاج نمیکنه بگه او چقدر زشتی، تو نرمال نیستی، پس حتما مشکل داری و و و و و این چیزا رو که دیدم، این مشکلاتی که خب در حال توی ایران جامعهمون هست، خانواده ها، این خب به هر حال دیگه چیزی هست که هست و ما نمیتونیم بگیم چرا هست. خب هست دیگه، چیکار کنیم؟ از خودمون باید شروع کنیم و از خودمون بریم رو خودمون کار کنیم، از خودمون خوشمون بیاد، یواش یواش چیزایی که اذیتمون میکنه بنویسیم، بفهمیم، درک کنیم اون فکرها رو و کمتر و کمترشون کنیم و فکرهای مثبت و بیشتر کنیم. من احساس میکنم هر دختری که وجود داره، خانمی که وجود داره، هی یکی دیگه رو میبینه میگه کاش که شبیه اون بودم، کاش که شبیه این بودم، خوش به حالش اینو داره، خوش به حالش مثلا نمیدونم موش اون قدره، خوش به حالش نمیدونم بینیش این قدره و همجور همه رو به چشم حسودیه، به چشم خوش به حالی که اون خوشگله من زشتم یا من خوب نیستم نگاه میکنیم و اونا هم همینجوری دارن جالبیش نگاه میکنن. همون کسی که ما داریم به عنوان خوشگل معیارش نگاه میکنیم، مثلا من یه رئیس دارم که ماهه، یعنی شکلی ظاهری ماراتون دونده است و یه خانم آلمانیه و اینا، و بعد از مدت فهمیدم که اون داره، من همیشه حسودی بدن اونو میکردم و بعد از مدت فهمیدم اون حسودی بدن منو میکنه و میکرده، قد منو مثلا با خودش فکر میکرده که او چقدر این خوبه که مثلا ماسل داره، ماهیچه داره بزرگتره، مثلا خودش فکر میکرده که چقدر لاغره مثلا، و یه مدت یه برنامه‌ای شد، یه اتفاقی افتاد که فهمیدم اون داره به من حسودی میکنه، هم من دارم این وسط به اون حسودی میکنم، اون به من حسودی میکنه، یا کلا منو مثلا میبینه که خوش به حالش، من به اون میگم او خوش به حالش، کاش که شبیه اون بودم. حالا حسودی هم حسودی منفی نیست، حسودی همین که خوش به حال اون هست و این خیلی یه دفعه جرقه بود تو ذهنم که واو، یکی دیگه هم میتونه بگه که به من حسودی کنه که کاشکی بدن منو داشت، کاشکی شکل منو داشت و اینجوری منظورمه. خلاصه میگم که همه جا هست و اگه کاشکی به یک حدی برسیم ما که حتی اگه اوورویت باشیم، حتی بیشتر از وزن نرمالی که حالا میگن بادی ویت ماس و بی ام آی و یه کاتگوری های خاص دارن، درسته نمیخوایم unhealthy باشیم، نمیخوایم مشکلات فیزیکی داشته باشیم، وزنمون زیاد باشه، چربی زیاد باشه، بعضیا هستن خیلی لاغرن، اینقدر چربی مختلف میخورن ولی خب اون جذب بدنه که بخواد چربی روی بدن بشه و مشخص بشه ندارن و ورزش هم نمی کنن و فکر میکنی او چقدر لاغر مثلا سالمه، ولی تو بدنش بری
قند و خون و چربی ایناشو بگیریم، میبینی کاملا از یه آدمی که مثلا ممکنه به نظر بیاد غیر سالمه بدتر باشه. پس نمیتونیم هیچ موقع قضاوت کنیم داخل بدن کسی چه غذایی میخوره، چه مواظبتی از خودش میکنه، چقدر ورزش تحرکی داره و همه اینا رو نمیتونیم مثلا قضاوت کنیم و همش ما غیر ارادی تو مغزمون هی داریم خودمون رو قضاوت میکنیم، دیگران رو قضاوت میکنیم، چه منفی چه مثبت، و اینجوری اصلا همه وقتمون میره، همه فکرمون میره، همه توجهمون بی خودی میره. چرا باید اینجوری باشه؟ به نظر من اصلا واقعا کاشکی یه دنیایی بود که همه خودشونو از بچگی بهشون یاد میدادن، مامانا یاد میدادن که تو همین شکلی که هستی خوشگلی، تو همینی که داری جالبه، جذابه. مثلا ما میخواستیم بریم عروسی، من کاری که مامانم میکرد یک گن میخرید به هم میداد و میگفت که اینو بپوش که مثلا قسمت‌های اضافی دلت معلوم نشه، پوشیده بشه. خب این چه مسیجی به بچه میده که اولا دش خوشگلی که الان بریم تو جمع تو رو ببینن، باید دل نداشته باشی. حالا بچه که دل نداره اصلا، نمیدونم چرا من بهم گن داده میشد. دوم دش مادر داره نشون میده که به این میگن پروجکشن، یعنی مادر خودش شاید از مادر من، حالا یا هر مادری، از مثلا اضافه بدن دل خودش خوشش نمیومده، حالا داره پروجکت میکنه به بچهش که حالا تو نداشته باش، یا خودش از خودش اعصابش خورده داره به بچه سرایت میده. و چه مسیجی میتونه این رفتار داشته باشه که دل مهمترین چیزه. اگه کوچیک باشه خوشگلی، اگه بزرگ باشه باید بپوشونیش، کسی نفهمه یهو دل اضافه، مثلا چربی اضافه داری. حالا من که نداشتم، ولی نمیدونم واقعا چرا این اتفاق میافتاد. وقتی مادرها این کارا رو میکنن، خب حتما پیغامای بدی داده میشه به فرزندان واقعا. و دیگه چی؟ نمیدونم، مثلا پدر و برادر، پدرم یه سری رفتارایی میکرد که الان مثلا برادرم یاد گرفته، فکر میکنه مسئول یه خانومه که حالا بدنش چجوری باشه چجوری نباشه، اون باید گوش زد کنه، اینا بخور اونا نخور، او الان جذابی، حالا میان دنبالت، الان جذاب نیستی. خب این حرفا رو پدر میزنه، پسر یاد میگیره، پسرم پس فردا به خانومش و به بچهای خودش سرایت میکنه این رفتارای اشتباه و نادرست و کسی هم کاری نمیتونه بکنه. همینه که هست، نمیتونیم همه رو بگیم چرا این کارو با من کردی، دیگه شده. بعضیا براشون کمتر شده، بعضیا براشون بیشتر شده، شاید از طرف دوست‌ها شده. حتما نباید کسی باشه که باهاش همش توی خونه باشی. به هر حال دلایل، افراد، جامعه، حتی تلویزیون، چیزی که میبینی و اینها، به هر حال دیگه بعدن خودتو باید درست کنی، راه دیگه ای نداره. کمک بگیری از پروفشنال ها، از اونایی که میدونن که چیکار کنن چیکار نکنن. مثلا خود من الان یکم وزنم بیشتره، هی دارم سعی میکنم که خب مثلا هی دارم میگم که وای چقدر اینجام مثلا بزرگتره، اینجام بزرگتره، هی خودم رو نگاه میکنم، قضاوت میکنم و هی میگم که خب بذار لاغر که شدم، خوب که شدم، بیام جلوی دوربین حرف بزنم. خب این فکر چی شده؟ باعث شده که هی من نیام جلوی دوربین حرف بزنم، جلومو گرفته. و حالا بعد این چقدر رو خودم کار کردم که این encouragement و این قدرت رو بگیرم که الان اومدم برای شما دارم حرف میزنم و احساس میکنم ایشالا کمک بکنه به اونایی که همین مشکلات رو دارن. حالا بادی ایمیج صورت هم میتونه باشه. من این رو بگم که موقعی که ما دبیرستان بودیم، تازه راهنمای دبیرستان بودیم، تازه شروع شده بود که خانم ها به خصوص بینیاشون عمل بکنن و اینقدر این چیز جامعه حرفش هست. من خودم فکر میکردم بینیم بزرگه و واقعا احساس میکردم عمل نیاز داره. و یک بار یادم پسر داییم بهم گفت که چه بینی خوشگل کوچولی نازی داری و باورم نشد. گفتم چه حرفی میزنه، دلش سوخته برام این حرفو زده. من که بینم خیلی گنده است، زشته.
و بینیه به این قشنگی و من زشت میدیدم و اینقدر خودم کار کردم که الان عاشق بینیم شدم و شکل بینی ما دوست دارم. حاضر عمرن نیستم عملش بکنم، زیر تیغ جراحی برم و همه اینا. میگم هی یه فکرایی میکنی، یه باورهایی توت به وجود میارن که واقعا ممکنه درست نباشه. اگه واقعا اوکی یه بینیم داشتم که اینجوری بود، جلو دیدم گرفته میشد، نفسم اوکی، میگفتیم خب این یه نیاز به کارکشن و درست شدن داره. بعد این که مثلا من رفتم ارتودنسی کنم، بعد آقای دکتر، آقای متخصص، اولین چیزی که به من گفت چقدر لب بالات کوچولوه، درست نیست، نمیدونم یه کاغذ مثلا، بس من پیدا کنم، مثلا یه کاغذ بذار، نه اینجوری بزن بالا. اون موقع که بوتاکس هم که نبود، روزی نمیدونم 1 ساعت 2 ساعت این کارو بکن که این لبت اینجوری کشیده شه بیاد بالا. لب بالات بده که کوچولوه. من چند سالم بود؟ من 12 سالم بود و اولین چیزی که گفت اصلا دندون منو ندیده این حرفو زد. یعنی چی آخه؟ اصلا به تو چه؟ حالا دهن من درسته، غلطه، کوچولوی، زشته، دهن به این خوشگلی. حالا الان من میگم اون موقع این یه دفعه گفتم واو پس چقدر دهنم بده بالایی، که این اولین چیزی که دیده دندونام هم ندیده. اولین فیدبکی که میگه بالا دهن منه و اینو من زشت دیدم. هی بهش نگاه میکردم، هی بهش فکر میکردم، هی میگفتم واو چجوری درستش کنم، غلطه. و چقدر من روی خودم کار کردم که الان این لبا دوست داشته باشم. یکی که یه آدمی که اصلا به اون چه ربطی داره دهن من چه شکلیه، تو باید به دندون من نگاه کنی، تو متخصص دندانی. خب یعنی خب اوکی دهن، خب تو داری فک و صورت رو میبینی، حالا اوکی اصلا کاری به نداریم. تو این چه نوع حرفی بود به یک بچه که تو مغزش بکاری این اشتباه، زشتی، اولین چیزی که نگاه میکنم دهنته و خدایا باورم نمیشه. خب اینا مشکل دارن، نه آدمایی هن که خب دیگه جلو دهنشون نمیتونن بگیرن، یه فیدبک و یک کامنت مزخرف به اونا چه میدن و عوضت میکنن، فکرتو عوض میکنن، همه فکر و ذهنتو. حالا من اصلا به لبم نگاه نمی کردم، حالا همینجور صبح تا شب دارم به این نگاه میکنم و فکر میکنم و ناراحتشم. و اگه بوتاکس اون زمان بود میگفتم که کاش که زود بزرگ شم، مثلا 18 سالم بشه برم بوتاکس بزنم اینو بزرگ کنم، هم اندازه پایینی کنم مثلا. خب این اگزمپل ها حتما برای هر کسی خیلی موقعیت ها و حالات مختلف پیش میاد. مثلا بریم متخصص جراح پلاستیک 1000 تا نقص میذاره روت، خب اونا بیزنسشونه، شما چرا نمیفهمین که اینا دارن الکی یک نقص های رو تو میذارن تو مغزت، روانت. اصلا اینا تخصصشون روانشناسی اشتباهه که تو مغزت بکارن که 1000 تا مشکل داری، نمیدونم اینت کجه، اونت بالا پایینه، کوچولو بزرگه، بیا عوضش کن، این کارو کن، اون کارو کن، بینی تا اینم بالا میکنم پایین میکنم، زاویه فک میدم، اینت میکنم اونت میکنم، باید این باشی باید اون باشی، میخوای خوشگل بشی، خوشگل نیستی الان، باید این کار رو بکنی. این واقعا این جراحی پلاستیک شاید به جای اینکه کار خوب بکنن دارن کار بد میکنن برای خیلیا. خب میگیم یه سری اصلا واقعا مشکل دارن، اونایی که خب اوکی میفهمیم تابلوه، یه چیزیه که واقعا طرف با برت دیفکت بزرگ شده، به دنیا آمده، یک مشکل زایمانی داشته از بچگی، مشکلات فیزیکی براش پیش اومده، مشکلات غذا خوردن مثلا نمیتونه جذب کنه و 1000 تا دیگه که اوکی لجت این واقعا مشکله، this is the problem. اونجوری اوکی قبول میکنم، ولی دلایل دیگه اصلا و اینکه اگه واقعا کسی مشکل نداره بیای روش جراح پلاستیک مشکل بذاره و اینجوری بخواد حلش کنه یعنی و بهتر کنه اون طرفا، واقعا ناراحت کننده است. من یه دوست داشتم بینیش ماه بعد همین دیگه رفته بود پیش همین متخصصای بسیار عالی ایران برای جراحی دماغ و فکر کرده بود وای چه دماغ زشت داره باید بده عمل کنه و اینا، و عمل کرده، یه دماغ بد در آورد در آخر.
منم هی بهش گفتم نماد قشنگه و یکی از دماغای قشنگ دنیا دیدم و تو رو خدا این کار نکنه. گفتی که من تا تهش رفتم و کلی رو خودم آماده کردم خودم و ذهنی و پیش یک دکتری رفتم که منم هزاران نفر رفتن هی دارن گود فیدبک میدن، اینقدر اسکیجولش پره، مثلا تا 10 ماه دیگه وقت داشت به من حالا داده، مثلا تا 1 ماه دیگه داده، لطف کرده، آشنا بودیم، پارتی شده و دیگه نمیتونم دیگه بگذرم از این موقعیت و مثلا پس فردا ریگرت میکنم که چرا اینو ول کردم و نرفتم انجام بدم. خب منم دیگه نمیتونستم چی بگم، نمیتونم عوضش کنم که، و رفت این دماغ خراب کرد. حالا اومده من نمیتونم فیدبک بدم بگم چقدر خوشگل شدی، خوشگل تر شدی، ببخشن، یعنی من که نمیتونم دروغ بگم چقدر زشت‌تر شدی، چقدر کار بدی کردی. دیگه کاریه که شده، دیگه اتفاقی که افتاده، غلطیه که همه کردن و به اون دوستم بعد بگم الکی تو دلم دارم زجر میکشم که دارم این دروغا میگم و این ادا رو در میارم، بگم آره خیلی بهتر شدی، آفرین، چه کار خوبی کردی، که اون خب دیگه کاریه که شده نمیتونه برگرده به عقب دیگه بگه دوباره دماغ قبلی ما بهم برگردونین، اشتباه کردم. خیلی ها هستن حتما این عملا رو میکنن بعدن پشیمون میشن، خود شخص خودشون رو گم میکنن، کلی حالا طول میکشه روانشناسی بخوان قبول کنن این آدم جدیدی که تو آینه میبینن. حتما خیلی مشکلات اینجوری هم هست بعد عمل. شاید هم میفهمن آدم و دور و بریاشون الکی دارن میگن خوشگل شدی برای خوشحالی دلشون. خیلی چند درصد آدم اصلا واقعا خوشگل میشن یا بهتر میشن. به هر حال مصنوعی شدی تش، وقتی نیاز نداشتی کاریه کردی مصنوعی میشی و اینا همش برمیگرده به همون بادی ایمیج، مشکل بادی ایمیجی که در بچگی و در جامعه و همه چی در با ایجاد کردن. امیدوارم آدمای بیشتری شروع کنن به سلف لاف کردن، خودشونو دوست بدارن، شروع کنن به این بفهمن این یه مشکلیه که باید حل بشه، روش کار کنن. اگه ندونی مشکله که بدتر و بدتر میشه. نرمال نیست واقعا که هی فکر کنی، همه انرژی و فکر و ایناتو بذاری رو بدنت و شکلت. چرا ما حرف نمیزنیم راجع به خوشگلی از لحاظ درونی؟ اصلا چرا خوشگلی شده ظاهری؟ یعنی منظورم اون کرایتریه ها برای زیبایی، یا مثلا یه خانم باشه نمیگن او چقدر تو خوشگلی به خاطر اخلاق خوبت. کی این حرف رو میزنه؟ و امیدوارم روزی بشه که مادرها اینقدر سلف لاو و اون بادی ایمیج رو داشته باشن به خودشون که بتونن به دخترشون هم یاد بدن از بچگی. اگه پدری یا کسی دوروبری کامنتی داد راجع به شکل بچه، بادی بچه، زود مادر پدرها دعوا کنن، بگن نباید تو این همچی حرفی بزنی به بچه من، این کار درست نیست، یا به صورت مثبت حلش کنن، یه جوری به طرف بگن کارت درست نبوده، نباید این فیدبک و این حرفو بزنی. اگه بچه میره تو مدرسه این حرفا رو میشنوه، یه مامان باباش بگه، مامان بابا برن با اون مامان و بابای اون بچه حرف بزنن، بگن نباید این حرفا رو بزنی، مثلا بچه‌مو مسخره بکنی، یا حرف بزنن راجع به پلاستیک سرجری، هر چیز دیگه ای توی مدرسه. خانمای معلم باید به دخترها یاد بدن. خیلی تغییرات باید بشه تا این مشکل کمتر و کمتر انجام بشه توی دخترها و در بزرگی سختیشون نباشه که حلش کنن تو خودشون. و امیدوارم اون روز برسه که همه اون سلف لاو داشته باشن، به خصوص خانم ها. آقایون هم هست حتما این مشکل، خیلی برای داداش من میبینم که این مشکل داره، به خصوص در مو خیلی توی ایران باعث بادی ایمیج و اون ناراحتی های ظاهری میشه برای مردها که اگه مو نداشته باشم الان جذاب نیستم، کسی نمیخوادم. مو خیلی مهمه واقعا برای مردها و من واقعا اینا میدیدم در رفتار پدر و داداشم که بابام موهاش کمتر میشد و هی به داداشم میگفت که بعد مواظب باشی، ماساژ بدی، این کارو بکنی، اون کارو بکنی، این شامپو رو نزنی، این کارو بکنی که کچل نشی پس فردا مثل من بشی. این دوباره چه مسیجی داره میده؟
همین حالت گنی بود که به مامانم به میگفت ببند به دلت که کوچیک بشه، همون رفتاره. و خب این مسیجا کاملا منفی و مضر هست برای بچه که بعداً بزرگ بشه و اشتباه فهمیده باشه هدف دوست داشتن شخصی را اصلا ندونه چیه، بهش یاد داده نشه. مامان بابایی که خودشون عاشق خودشون هستن میتونن اینو به بچه یاد بدن. میدونم بحث بزرگیه، خیلی هم حرف زدم راجبش، امیدوارم جالب بوده باشه و خوشحالم که این قدرت رو پیدا کردم که بیام جلو دوربین حرف رو بزنم، چون خیلی رو فکر خودم بود، خیلی چیزیه که خودم هنوز دارم باهاش دست و پنجه نرم میزنم. آف کورس چیز راحتی نیست باهاش کنار بیایی حلش کنی، باش تراپی بری که حل بشه. ویدیو ببینی، دارم یه سری داکیومنتری میبینم که خانم‌ها هی میگن که در کشورهای مختلف چقدر دارن اذیت میشن با این کالچری که مدل های مختلف و مگزین ها برای خانم‌ها ایجاد کردن که حتما لاغر باشی، خوشگلی، بزرگتر باشی، زشتی. مثل که خیلی خانم های جهان با این بادی ایمیج مشکل دارن و دارن باش دست و پنجه نرم میکنن و واقعا یه تاپیک خیلی بزرگ و ناراحت کننده و مهمیه در کنارش که باید بحثش بشه، باید بازگشایی بشه و بیشتر بگن که این موضوع هست، بهش نگاه کنید، بدونید. اگه ندونی این مشکله که نمیتونی راجبش هم حرف بزنی که حل کنی، و همین که اعلام کنی، توضیحشو بدی، با این اون حرف بزنی، همین خیلی مهمه. و آره خلاصه امیدوارم ویدیوی خوبی براتون باشه. برای من که خیلی تراپیوتیک و خوب بود، راحت شدم که این چیزی که تو دلمه و مشکلی که هست رو بگم، چیزهایی که شخصی بوده و فکر میکنم که باید چی باشه چی نباشه، که امیدوارم کمک کنه به بقیه، به خصوص ایرانی ها، فارسی زبانایی که هموطنام که اینو میبینن، دخترای دیگه که این مشکل خودشون هم دارن، که بیشتر با هم حرف بزنیم. حالا خودم در این جرنی و این راهی که دارم میرم، هرچی بیشتر یاد بگیرم، راه حل بیشتر یاد بگیرم، تغییراتی که تو خودم احساس میکنم و اینها رو حتما باهاتون سعی میکنم به اشتراک بذارم تا این بحث بهتر و بهتر بتونه ادرس و بهش پرداخته بشه. مرسی، امیدوارم ویدیو خوبی باشه. من که خودم خیلی لذت بردم، حدود 40 دقیقه هم شد و مواظب خودتون باشین، خودتونم یواش یواش انشالله یاد بگیرید و دوست داشته باشید، هر جوری که هستید، همونی که هستید. فعلا خداحافظ.